وقت بخیر به هنرجوی عزیز. قراره با هم آموزش بافت این پترن بسیار زیبا و همراه نقشه رو داشته باشیم. این قسمت جلوی کار هستش و این قسمت پشت کار. بافت ما از 20 رنج تشکیل میشه و 20 رنج به 20 رنج مدل تکرار میشه و تعداد دونه‌ای که باید براش در نظر بگیرید باید مضربی از 8 باشه، یعنی 8 تا 8 به اضافه 2 تا دونه هم برای ابتدا و انتهای کار باید در نظر بگیرید. و اینکه اگر همینجوری وارد کانالم شدید حتما کلید سابسکرایب رو فعال کن، عضو کانالم شد تا دسترسی به همه آموزش ها رو داشته باشید. لایک و کامنت هم برام بذارید تا به من انگیزه بیشتری بدید تا کارهای بیشتری براتون آماده بکنم. بریم با هم آموزشش رو ببینیم. برای بافت این پترن تعداد دونه‌ای که باید براش در نظر بگیرید باید مضربی از 8 باشه، یعنی 8 تا 8 به اضافه 2 تا دونه برای ابتدا و انتهای کار. من 2 تا 8 16 تا و 2 تا دونه 18 تا سر انداختم. همراه نقشه هستش، خطوطی که از بالا به پایین یعنی به صورت عمودی یعنی به زیر و خطوطی که افقی یعنی از چپ به راست یا از راست به چپ یعنی رو و علامت یو یعنی ژوته و اون علامتی که 2 هست یعنی 2 تا 1. درجه اول من اول کل دونه ها رو به رو بافتم، چون یکی کردن داریم گفتم راحت تر باشم. دونه حاشیه‌ام رو بر میدارم، میخوام 2 تا 1 انجام بدم. اول میام این جهت دونم رو تغییر میدم به این شکل، این رو میارم به این حالت و بعد دونه زیر رو میبافم و این دونه رو از روش رد میکنم. حالا میام 2 تا دونه به زیر میبافم، 2 تا ژوته میندازم، 2 تا یو کنار همه، 2 تا به زیر میبافم. حالا باید 2 تا 1 کنم، جهتش رو تغییر میدم. دونه ها باید به این شکل باشه و میلم هدایت بشه به سمت راست و بعد 2 تا 1 انجام میدم. این از 8 اول. مارکر رو میذارم، دوباره 2 تا 1 باید انجام بدم، جهت دونم تغییر میدم، نبافته میدم سمت میله سمت راست، دونه دوم رو میبافم و بعد دونه اول رو از روی دونه دوم ردش میکنم. دوباره 2 تا دونه به زیر، 2 تا ژوته، 2 تا دونه به زیر، جهت این 2 تا دونه هم باید به این شکل باشه که 2 تا 1 میلم هدایت بشه سمت راست و به این شکل 1 میکنم و این هم از دونه حاشیه. این از رجه اول. در رجه 2 میام دونه حاشیه رو بر میدارم و 1 2 3 تا دونه به رو. این 2 تا ژوته رو که بهش میرسیم دونه اول به رو بافته میشه و دونه بعدش که باز ژوته است به زیر بافته میشه و بعد 3 تا دونه روی بعدی. مارکر رو بر میدارم، دوباره 3 تا دونه به رو، این ژوته اول هم به رو، یعنی در واقع 4 تا دونه به رو میشه. ژوته بعدی باید به زیر بافته بشه و 3 تا دونه به رو و اینکه دونه حاشیه به این شکل. خب در رجه 3 هم مثل رجه 1 دوباره باید 2 تا 1 کنم. اول جهت دونم رو تغییر میدم، میارم روی میل سمت راست، دونه دوم رو میبافم و بعد به این شکل از روش عبور میدم. 2 تا دونه به زیر میبافم. حالا 2 دور نخ روی قلاب، 2 تا دونه به زیر. حالا باید جهت دونم رو تغییر بدم و 2 تا 1 رو انجام بدم به این شکل. دوباره تکرار.
اول دونه رو نبافته اولی رو، دومی رو میبافم و به این شکل عبورش میدم و بعد 2 تا دونه به زیر میبافم. دوباره 2 دور نخ روی قلاب، 2 تا دونه به زیر، جهت این 2 تا دونه تغییر میکنه و 2 تا یکیم رو انجام میدم و این هم دونه حاشیه. به این حالت باز دوباره رج پشت کار، دونه حاشیه نبافته، 1 2 3 تا دونه به رو، این دونه هم به رو بافته میشه از ژوته و بعدی به زیر و دوباره 3 تا دونه به رو. دوباره مارکر رو بر میدارم، 3 تا دونه به رو، این دونه هم به رو بافته میشه و به زیر و دوباره 3 تا دونه به رو و این هم دونه حاشیه. در رج 5 دونه حاشیه رو بر میدارم، 1 ژوته میندازم، دوباره 2 تا یکی دارم، به این شکل دونم رو میگیرم سمت راست، دومی رو میبافم و این رو از روش عبور میدم. حالا 1 2 3 4 تا دونه به زیر میبافم، 2 تا یکی و 1 ژوته. مارکر رو بر میدارم، دوباره 1 ژوته، 2 تا یکی و حالا 1 2 3 4 تا دونه به زیر، این 2 تا دونه رو به این شکل 2 تا یکی میکنم، 1 ژوته و دونه حاشیه به این شکل. در رج 6 دونه حاشیه رو بر میدارم و دونه ها رو به رو میبافم، حتی ژوته رو. همه به رو بافته میشه. فقط برای بعدی چون 2 تا ژوته کنار هم هستش، بعدی رو اولی رو به زیر میبافم، به این شکل میارم سر میر طبق نقشه به زیر و بقیه به رو. به این شکل. خب در رج 7 دونه حاشیه رو بر میدارم، 1 ژوته میندازم، 1 دونه به زیر، حالا 2 تا یکی به این شکل این دونه رو میبافم و به این حالت میارم سر میل. 2 تا دونه به زیر میبافم، حالا 2 تا یکی به این شکل و حالا 1 دونه به زیر و 1 ژوته. مارکر رو بر میدارم، دوباره 1 ژوته، 1 دونه به زیر و 2 تا یکی دارم به این شکل و این رو از روش عبور میدم. 2 تا به زیر، دوباره 2 تا یکی و 1 دونه به زیر، 1 ژوته و 1 دونه به رو که دونه حاشیه است و کار به این حالت در میاد. در رج 8 هم دونه حاشیه رو بر میدارم، کل دونه ها به رو بافته میشه. دوباره طبق نقشه چون
برای بعدی هم ما اینجا 2 تا ژوته کنار هم قرار میگیره، پس بعدی رو فقط اولی رو به زیر میبافم و بعد دوباره کل دونه ها به رو بافته میشه. به این شکل. درجه 9 دونه حاشیه رو برمیدارم، 1 ژوته، 2 تا دونه به زیر، حالا 2 تا یکی به این شکل، این هم 2 تا یکی، 2 تا یکی پشت هم، 2 تا دونه به زیر، 1 ژوته در انتهای کار. دوباره مارکر رو برمیدارم، 1 ژوته، 2 تا دونه به زیر، 2 تا یکی و دوباره 2 تا یکی و 2 تا دونه به زیر، 1 ژوته و دونه حاشیه به این شکل. راجع پشت کار دوباره به همون شکل، 2 تا ژوته ها که کنار همه، اولی به رو، دومی به زیر بافته میشه. درجه 11 دونه حاشیه رو برمیدارم، 1 ژوته میندازم، 2 تا دونه به زیر، حالا جهت این بافت 2 تا یکیش تغییر میکنه. اول 2 تا یکی میلم هدایت بشه سمت راست، بعدی دونه رو نبافته به این شکل و 2 تا دونه به زیر و 1 ژوته، دوباره 1 ژوته، 2 تا دونه به زیر، 2 تا یکی، جهت دونه ها تغییر، میل هدایت بشه سمت راست و 2 تا یکی انجام بشه. دوباره 2 تا یکی، 2 تا دونه به زیر و دونه حاشیه به این شکل. رجع پشت کار دوباره این 2 تا دونه که کنار هم قرار میگیره، ژوته اولی به رو، بعدی به زیر و دوباره هم اگر تکرار شد به همین شکل. رجع 13 هم مثل رجع 11 دونه حاشیه برمیدارم، 1 ژوته، 2 تا دونه به زیر، حالا 2 تا یکی، 2 تا یکی اول، جهت دونه ها تغییر، میلم هدایت بشه سمت راست، 2 تا یکی، این یکی 2 تا یکی به این شکل و 2 تا دونه به زیر و 1 ژوته. 8 تای بعدی دوباره 1 ژوته، 2 تا دونه به زیر، 2 تا یکی، این 2 تا یکی، دوباره دونه رو به این شکل میارم و 2 تا یکی و 1 ژوته و این هم دونه حاشیه به این شکل. رجع پشت کار هم باز به همون شکلی که گفتم. درجه 15 دونه حاشیه رو برمیدارم، این بار 2 تا دونه به زیر میبافم، دوباره 2 تا یکی دارم به سمت راست، 2 تا یکی، 2 دور نخ روی قلاب ژوته، 2 تا یکی و 2 تا دونه به زیر،
دونه حاشیه رو برمیدارم، دوباره 2 تا دونه به زیر، 2 تا یکی به این شکل، 2 دور نخ روی قلاب، دو تا یکی، 2 تا دونه به زیر و این هم دونه حاشیه به این شکل. درجه 16 دوباره بهتون نشون بدم که وقتی 2 تا ژوته کنار هم قرار میگیره اولی به رو بعدی به زیر، دوباره بافت رو ادامه میدم، مارکر رو برمیدارم، دوباره اولی به رو دومی به زیر. کار تا به الان به این شکل در اومده. درجه 17 دونه حاشیه رو برمیدارم، یه دونه به زیر، 2 تا یکی به این شکل، دوباره یه دونه به زیر، 2 دور نخ روی قلاب، یه دونه به زیر، حالا 2 تا یکی، دونه اول نبافته، دونه بعد و از روش رد میکنم و یه دونه به زیر. دوباره مارکر رو برمیدارم، یه دونه به زیر، 2 تا یکی به این شکل، دوباره یه دونه به زیر، 2 تا ژوته، یه دونه به زیر، دوباره این دونه نبافته، این دونه رو به این شکل، یه دونه به زیر و این هم که دونه حاشیه به این شکل. رجه پشت کار، رجه 18 دوباره بهتون نشون بدم، این یه دونه به رو، ژوته اول یه دونه به رو بعدی به زیر و ادامه بافت. این 8 تا به همین شکل. درجه 19 دونه حاشیه رو برمیدارم، 2 تا دونه اول رو به این شکل، 2 تا یکی میلم هدایت بشه سمت راست، حالا 2 تا دونه به زیر، ژوته 2 تا، دوباره 2 تا دونه به زیر و به این شکل دونه اول نبافته، دونه دوم میبافم و دونه اول رو از رو دوم رد میکنم و 2 تا یکی. دوباره 8 تای بعدی به این شکل دونه رو 2 تا یکی میکنم، 2 تا دونه به زیر، 2 تا ژوته، دوباره 2 تا دونه به زیر، دونه حاشیه نبافته به این شکل میارم سر میل و این هم دونه حاشیه. کار به این حالت و حالا دونه حاشیه رو برمیدارم، دونه اول به رو، دونه بعدی به زیر و بافت رو ادامه میدم. 8 تای بعدی هم باز به همین شکل، دونه ها به رو، دونه ژوته به رو، بعدی به زیر و به این شکل بافت ما تموم میشه. پس بافت ما دوباره از رجه 1 یعنی رجه ما از 20 رج تشکیل شده و 20 رج به 20 رج بافت ما تکرار میشه و به این زیبایی بافت رو به ما میده.